زنان را بس از همین یک هنر، نشینند و زایند شیرانی نه. وقتی زن بازاری شد دیگر هر چیزی که به سری تو می آید تو نفس خود ملامت کن. وقتی تو مرد هستی و قدرتی در بازار نشستن داری، باز به زمین اگر زنی خدا مثال میبری و در بازار که میگذاری، اون بازار است. مردم میقپش، بچه هم میقپش، حتی و هزارها آدم یک روز در سلام میکنه. البته مرد اساسی و مرد حقانی و مرد مسلمان باید رشک داشته باشد، رشک اسلامی داشته باشد که یک مرد چه حق دارد که با زن من سلام میکنه. این حالت دیوسی و بیغیرتی ما و شما را نشان میدهد که زن ما و شما با طلبش سلام میکند، با همسایش سلام میکند، با یگان آدم نیکاره سلام میکند. این دیوسی ما و شماست. در یک خانه یک مرد مهمان شده است. بعداً همون مردم یک مرد بیغیرت فرمان داده است برای زنش که دسترخوان بیار. چگونه ای که در خانه ما مردم الها زنها و دخترهای ما و شما خدمت میکند، این قطعیاً منع است. نخواه که زنی تو در پیش رفیقی تو خدمت کند، او خم می شود، راست می شود، تمام وجود او در میدان است. او جایز نیست در پیش ما و شما زن ما و شما و خواهر ما و شما خدمت کند. پای ما و شما نمیشکند، خود ما خدمت بکنیم. حضرت عمر در خانه مهمان که می آمد نزد دروازه راست می ایستاد. میگو ملائکه ها برای آمدن مهمان خوشنود هستند، راست ایستادند. عمر کجا نشیند؟ آیا ما و شما قد عمر هستید؟ خودتان خدمت کنید، بچه هاتان خدمت کنند. خون نکن، فقط زنی همون را نگاه کن. چای میارد همون را نگاه میکند، پس میراد پسش نگاه میکند، پیش میراد پیشش نگاه میکند. این خاندار خجالت شد، میگه از این مردی مهمان پرسید. مهمان گفت که باره به سوی دسترخوان نگاه نمیکنی، فقط همین چشمهای تو به سوی زنی من است. این مردی مهمان چی گفتند؟ گفتند مادامی که زن تکی آوردی بگذار که تماشاش کنی. اگر نمیفاریدت از تماشای ما، از نگاه کردن ما، خودت خدمت میکردی. مادامی که آوردیش به نزد ما، مرحمت دیگر ما تماشاش میکنیم. و این برادر این حادثه ای که شده است، این فتوا را من فتوای طلاق نمیتونم، لیکن میگم که طلاق شده است. زیرا که اصل واقعیت چنین باشد و شما شرط گذاشتین که اگر همچنان باشد تو طلاق، اگر واقعه و حادثه همچنانی که الحال حکایت کردی که باشد، اون زن گفته بود است بله اگر اصل واقعیت چنین باشد من طلاق شده است. اینا شما میتونین که در اداره مفتیات رفته چیکار کنین؟ فتوا میگیرین. در این حالت نکاح خدا و فرشته ها هیچ وقت شاهد نمیشوند. این عقیده ها را از معینه و فکر ریختان دور کنین که سنگ میمانند، کلوخ میمانند، دیگر میمانند. میگن اینا چی هستند؟ شاهد هستند. اینا شاهد نمیشوند. در نکاح تا دو مرد شاهد نباشد نکاح شما نکاح نمیشود. و اگر تا حد امکان شما را اگر چی تا مجبور نسازد زندگی و شما بیمار نباشین، زنهاتون بازاری نکنید. زنها را بگذارین همون کار خانه را انجام دهند. شما مرد هستین بیرون در کار کنین، مهنت کنین، هم زنتان نفقش برسانین، هم فرزنداتان نفقش برسانین. انا این حالت چی است؟ خدا ترسی هست. این صورتش اگر